ای نام تو بهترین سرآغاز، بی نام تو نامه کی کنم باز. ای یاد تو مونس روانم، جز نام تو نیست بر زبانم. ای کارگشای هرچه هستند، نام تو کلید هرچه بستند. ای محرم عالم تحیر، عالم ز تو هم تهی و هم پر. ای مقصد همت بلندان، مقصود دل نیازمندان. صاحب تویی آن دگر غلامند، سلطان تویی آن دگر کدامند. در صنع تو کآمد از عدد بیش، عاجز شده عقل علت اندیش. ترتیب جهان چنان که بایست، کردی به مثابتی که شایست. گر 7 گره به چرخ دادی، 70 گره بدو گشادی. حرفی به غلط رها نکردی، یک نکته در او خطا نکردی. در عالم عالم آفریدن، به زین نتوان رقم کشیدن. هر دم نه به حق دسترنجی، بخشی به من خراب گنجی. گنج تو به بذل کم نیاید، وز گنج کس این کرم نیاید. از قسمت بندگی و شاهی، دولت تو دهی به هر که خواهی. هم قصه نانموده دانی، هم نامه نانوشته خوانی. ای عقل مرا کفایت از تو، جستن به من و هدایت از تو. من بی دل و راه بیمناک است، چون راهنما تویی چه باک است. تا در نفسم عنایتی هست، فتراک تو کی گذارم از دست. وآن دم که نفس به آخر آید، هم خطبه نام تو سراید. چون گرد شود وجود پستم، هر جا که روم تو را پرستم. احرام گرفتم به کویت، لبیک زنان به جستجویت. احرام شکن بسی است زنهار، ز احرام شکستنم نگه دار. من بی کس و رخنه ها نهانی، هان ای کس بی کسان تو دانی. چون نیست به جز تو دستگیرم، هست از کرم تو ناگزیرم. یک ذره ز کیمیای اخلاص، گر بر مس من زنی شوم خاص. بردار مرا که اوفتادم، وز مرکب جهل خود پیادم. هم تو به عنایت الهی، آنجا قدمم رسان که خواهی. از ظلمت خود رهاییم ده، با نور خود آشناییم ده.